مادرامون ما را با کلمه توحید بزرگ کردن. چقدر مادرامون شبا کنار گهوارمون تا صبح نخوابیدن، بیدار بودن. به یاد محبتهای این مادر یک عمر بر شما لالایی گفت. امشب دختر برا مادر لالایی بخونه. لالایی خدا نکن آدم تو زندگیش غم داشته باشه ولی غمخوار نداشته باشه. آخه میگن غمخوار اولاد مادر میگن دو تا چیز